این طلسمیه که برای جدایی نوشتم. این هم طلسمیه که برای به وجود اومدن مشکلات مالی نوشتم. من قبل از اینکه انرژی خوانی بلد باشم فکر میکردم که طلسم و اینجور چیزا همشون دروغه، ولی بعد از انرژی خوانی فهمیدم که این سیاهی ها به حاله های ما و حتی چاکراهای ما میفته. من چند تا علائم بهتون میگم، ببین این علائم دارین یا نه. این سیاهی طلسمات اگر به چاکرای ریشه بیفته شما مشکلات مالی پیدا میکنید و حتی هر چیزی دارید ممکنه از دست بدین. اگر به چاکرای خورشیدی بیفته شما ترس، اضطراب، همش تو نگرانی هستید. اگر طلسم رو برای چاکرای قلب بنویسم متأهل باشین فقط اختلاف، حتی اختلاف‌های بسیار بسیار الکی و یا حتی طلاق هم میگیرین. اگر مجرد باشین یا نمیتونین آدم درست حسابی پیدا کنین یا بخواین هم اصلا ازدواج کنین کسی هم خواستگاریتون بیاد، دقیقه 90 خود به خود بدون دلیل همه چیز به هم میخوره. تا استوری پاک نشده راه حل پاکسازی این طلسمات رو در استوری گذاشتم.